به نام خالق هستی، بهترین سال زندگی تو، ادامه قدم 6. اگر رابطه، ثروت یا سلامتیتان ناگهان دچار تغییر شود، ترموستات داخلیتان احساس ناآرامی و ناراحتی خواهد کرد و به همین خاطر به صورت خودکار باعث کم شدن عملکردتان و بازگرداندنتان به درجه راحتی می گردد. تا حالا پیش آمده که در یک رابطه عاشقانه به خاطر اینکه همه چیز خیلی خوب است احساس ناراحتی کنید؟ در واقع دنبال چیزی برای انتقاد و کوبیدن طرف مقابلتان می‌گردید، چون به عشق واقعی اعتقادی ندارید و این احساس را هر انسانی می‌تواند در شما به وجود آورد. به همین خاطر است که خیلی ها که در لاتاری ها و مسابقات شرط بندی ثروت عظیمی به دست می آورند، آن را بعد از مدتی از دست می دهند و از نظر مالی به نقطه‌ای برمی گردند که قبل از آن ثروت بادآورده در آن ساکن بودند. ثروت مالیشان خیلی بالاتر از حد ارزشی و نقطه تنظیمشان است. بنابراین ناخودآگاه ترموستاتشان باعث می شود دمایشان کم شود تا به سطحی که قبلاً برای خودشان در نظر گرفتند برگردند. اگر $1,000,000 برنده شوید، اولین کاری که باید بکنید تبدیل شدن به یک میلیونر است. جیم ران. این در واقع دلیلی بر این است که چرا آنهایی که هدفشان را کاهش وزن بر مبنای رژیم انتخاب می کنند، هرچند وزنشان را کم می کنند ولی در نهایت با یک نوسان زیاد به همان وزن سابقشان که در اول داشتند برمی گردند. چرا؟ به این خاطر که موقتی وزن کم کردند ولی نقطه تنظیمشان را تغییر ندادند. پس ترموستات داخلیشان بار دیگر وارد عمل می شود و آنها را به همان چیزی که بوده اند برمیگرداند. عجیب است، نه؟ بدن ما در واقع اینجوری کار می کند. شما فقط می توانید آن چیزی را داشته باشید، کاری را بکنید یا کسی باشید که نقطه تنظیمتان را روی آن قرار داده اید که ارزش واقعیتان را نشان می دهد. کلید این کار بالا بردن نقطه تنظیم، ارزش خودتان، عزت نفس، طرز فکر، نگرش فلسفی و شخصیتتان است. وقتی تمام این موارد به سطح بالای خود برسند، هر چیزی در زندگیتان به واسطه آنها بالاتر خواهد رفت و پیشرفت می کند. رسیدن به اهداف به عملکرد انسانها ربط ندارد. به طور معمول اولین فکری که بعد از نوشتن یک هدف به ذهن انسان میرسد این است که باید چه کار کنم تا بتوانم به این هدف برسم. متاسفانه این سوال درستی نیست. الان میخواهم از روزی برایتان بگویم که زندگیم را واقعاً متحول کرد، به امید اینکه این اتفاق برای شما هم بیفتد. الان که تا اینجا اومدی، دوست داری بقیهش رو هم گوش بدی و دنبال کنی؟ اگه که هنوز منو لایک نکردی بهتره که لایک کنی. اگه این کانال رو سابسکرایب نداری سابسکرایب کنی و اگه این کانال رو برای دوستات نفرستادی بهتره که باهاشون به اشتراک بذاری. روز تاریخی و حماسی زندگی من در نوامبر سال 1994 بود. روزی که با مردی ملاقات کردم که بعد از آن شد استاد من و او کسی نیست جز جیم ران. در گرد همایی آن روز اصلا قرار نبود ملاقاتش کنم یا به حرفهایش گوش دهم. آنجا بودم تا با یکی از برگزار کنندگان آن همایش صحبت کنم. مجبور بودم تا آخر همایش صبر کنم تا آن شخص را ملاقات کنم و به همین خاطر کمی نشستم و به حرفهای آن مرد مسن گوش دادم که با صدای خارق‌العاده و مسحور کننده داشت دیدگاهش را در مورد موفقیت ارائه می‌داد.
حرفهایش میخکوبم کرد. از حضار پرسید چند نفرتان میخواهید در زندگی بیشتر از چیزی که الان دارید داشته باشید؟ با خودم فکر کردم من میخواهم پول، موفقیت، بدن ورزیده تر، یک شریک زندگی فوق‌العاده و هزار تا چیز دیگر. سراپا گوش بودم تا دستورالعمل رسیدن به همه این موارد را بشنوم. تا آن روز موفقیتی متعادل را تجربه کرده بودم که البته به خاطر دسترنج و سخت کوشی‌های فراوانم بود. من خیلی پرتکاپو بودم و بیش از حد معمول کار می کردم و بدون اشتباه ظاهر می شدم و هر کسی که راهم را سد می کرد از سر راه کنارش می زدم تا به هدفم برسم. این کار را با عملکرد خودم انجام داده بودم، ولی چیزی که جیم می خواست بگوید تا حقوق، اهداف و دستاوردهایم را چند برابر کند از طریق عملکرد نبود. جیم ادامه داد اگر می خواهید بیشتر داشته باشید باید به چیزی بیشتر از حد معمول تبدیل شوید. موفقیت به عملکرد شما در آن روند مربوط نمی شود، بلکه باید به پروسه و روند تبدیل شود. کاری که می کنید یا چیزی که دنبال می کنید از شما دور خواهد شد. درست مثل تعقیب و گریز شما و یک پروانه است. موفقیت چیزی است که شما به واسطه انسانی که به آن تبدیل می شوید به سوی خودتان جذب می کنید. با خودم فکر کردم این حرفها چقدر فوق‌العاده است. اولین بار بود که نگاهی کاملا متفاوت را با گویشی بی‌نظیر و بینشی جدید نسبت به این مسئله می دیدم. اگر می خواهید چیزی را اصلاح کنید و بهبود دهید، اول باید خودتان را اصلاح کنید. برای آنکه امروز زندگی بهتر شود، اول باید خودتان را بهتر کنید. برای تغییر در زندگیتان باید خودتان را تغییر دهید. وقتی تغییر کنید همه چیز برایتان تغییر خواهد کرد. این حرفها کلیدی بودند برای ورود به یک سرزمین جدید که در ذهنم می درخشیدند و قطار استوار، تسلیم نشدنی و بی پایان من برای سفر به پیشرفت‌های شخصی را راه انداختند. و او در این مورد کاملا حق داشت. در 1 سال درآمدم را 3 برابر کردم و در زمان کوتاه و در سالهای بعد از آن به شخصی ثروتمند تبدیل شدم و البته من هیچ کار بیشتری نسبت به قبل از زمان ملاقاتم با جیم انجام ندادم. شیوه کار کردن من فرق نداشت، ولی کسی که آن کارها را می کرد تغییر کرده بود و اصلاً همین موضوع است که کل تغییرات در هستی را رقم می‌زند. شما را به سفری مداوم برای پیشرفت و بهبود عملکرد شخصی هر انسانی دعوت می‌کنم. اگر در زندگیتان بیشتر می‌خواهید، این جاده است که باید از آن بگذرید. میخوام یک تجربه شخصی خودم را در این مورد بهتون بگم. بله، کاملا درسته. وقتی که شما از خودتون شروع کنین و شخصیت خودتون رو کم کم شروع به تغییر دادن کنید، دنیای اطراف شما، آدمای اطراف شما، کارهایی که اطراف شما اتفاق میفته، همه اونها به رغم تغییر شما تغییر پیدا میکنه و چه زیباست. یعنی بدون اینکه شما حتی زحمت اضافه‌ای بکشید به هر آن چیزی که میخواین میرسید. این تجربه شخصی خود منه که به این نقطه بهش رسیدم. بگذارید برایتان یک مثال بزنم تا بفهمید این دیدگاه کمالگرا چطور میتواند در رسیدن به شما به اهدافتان اثرگذار باشد. وقتی مجرد بودم و آماده بودم زن زندگیم را پیدا کنم و ازدواج کنم، یک کاغذ برداشتم و ویژگی‌های زنی را که علاقه داشتم نوشتم. 40 صفحه در مورد زنم نوشتم با جزئیات فراوان از شخصیت،
ظاهر، ویژگی‌های کلیدی، نگاهش نسبت به مسائل زندگی، علایق و حتی خانواده‌ای که در آن زندگی می‌کند و البته در مورد ویژگی‌های فیزیکی و ظاهریش تا رنگ موی او هم ریزبینانه به همه چیز پرداختم. حتی کمی جلوتر هم رفتم و در مورد این نوشتم که زندگی ما چگونه خواهد شد و ما با هم چگونه خواهیم بود. یک هدف داشتیم که مشخص بود، قابل اندازه‌گیری بود، در دسترس بود، البته امیدوار بودم، ربط داشت و زمان هم داشت. پس کل ویژگی‌های یک هدف عالی در آن بود. چیزی که اغلب مردم از خودشان میپرسند این است که من چه کار باید انجام دهم تا این دختر را پیدا کنم. ولی اگر من از خودم این را پرسیده بودم، حکایتی مثل تعقیب و گریز یک پروانه داشتم. سخنرانی آقای جیمران زنگ خطر را در مغزم به صدا درآورد. موفقیت چیزی نیست که دنبالش بروید. چیزی را که دنبال کنید از شما دور می شود. موفقیت چیزی است که باید با انسانی که به آن تبدیل می شوید به سوی خودتان جذبش کنید. اگر بیشتر می خواهید باید به انسانی بزرگتر تبدیل شوید. و بعد از آن بار دیگر نگاهی انداختم به لیستم و از خودم 2 سوال مهم پرسیدم. آیا تمام ویژگی هایی را که از این زن موفق و باهوش انتظار دارم در خودم میبینم؟ وای خدای من، این یک دید کاملا متفاوت است برای نگاه کردن به این مسئله. ولی سوال دوم از خودم این بود که این زن فوق‌العاده دنبال چه مردی میگردد؟ باید به چه کسی تبدیل شوم که این زن موفق را بتوانم به سوی خودم جذب کنم؟ این واقعا واقعیته. یعنی درسته که من این زن فوق‌العاده رو میخوام، اما آیا خودم در خور شخصیت همچین زنی هستم؟ این 2 سوال واقعا جای تأمل داره به نظرم. تا با من ازدواج کند، بعد با خودم فکر کردم که اوه چه راه سختی دارم. کلید همه چیز در همین فکرها بود. بعد از این موضوع به صورت کاملا دقیق ویژگی‌ها، توانایی‌ها و رفتارهای شخصیتی را نوشتم که احتیاج دارم کسب کنم تا بتوانم این زن موفق را به سوی خودم جذب کنم. این کار باعث شد تا 40 صفحه دیگر را هم در مورد کسی بنویسم که می‌خواهم به آن تبدیل شوم. بعد از آن شروع کردم به کاشتن بذر این ویژگی ها در وجودم. حدس بزنید چه شد؟ این روش کاملا جواب داد. دقیقاً همانطور که من ترسیمش کرده بودم و توضیحش داده بودم حاضر شد و به شکلی وهم‌آلود شبیه چیزی بود که در ذهنم تصور کرده بودم. کلید همه چیز در درک این موضوع است که احتیاج دارم به چه انسانی تبدیل شوم تا زنی را که علاقه دارم به سوی خودم جذب کنم و نگه دارم. قبل از اینکه چیزی داشته باشید باید برای به دست آوردنش تلاش کنید. قبل از اینکه کاری بکنید باید به آن تبدیل شوید و خودتان را در آن ببینید. آماده هستید به انسانی تبدیل شوید که بتوانید به تمام اهدافش برسد؟ برای به دست آوردن چیزی که قبلا نداشته اید باید به انسانی تبدیل شوید که قبلا نبوده اید. لس براون. وقت عمل. بروید صفحه 95 در بخش عامل جادویی. دستورالعمل‌های ویژه و مشخصی برایتان تدارک دیده ایم تا به وسیله آن بدانید به چه کسی باید تبدیل شوید تا به تمام خواسته ها و اهدافتان برسید. تمام این صفحات را به صورت لینک من در قسمت کامنت ها برای شما عزیزان گذاشتم. اونجا میتونید برید ببینید. قدم 7. طرح عملی شما. فرق یک رویا و هدف در پیاده سازیش است.
پس بنویسید و شروع کنید به خلق آن. یک طرح ویژه برای رسیدن به هدفی که در فکر دارید. حالا وقت فرمول نویسی طرح استراتژیکتان در عمل است. ذهن ما می تواند دستورالعمل‌های دقیقی را هدایت و فرماندهی کند. یک قفل 3 عددی 18333 حالت مختلف برای باز شدن دارد. اگر شما ترتیب صحیح اعداد را بدانید، باز کردن قفل خیلی راحت خواهد بود. ولی اگر ترکیب صحیحی از آن نداشته باشید، محکومید به آزمون و خطا تا به چینشی درست از آن برسید. به وجود آوردن طرح دقیق و ویژه‌ای از چیزی که می‌خواهید انجام دهید باعث می‌شود ذهنتان دستورالعمل لازم را برای باز کردن نیروی پنهانیتان در اختیار داشته باشد. فکر کردن برای تهیه طرحی که با آن بتوان به همه اهدافتان برسید مثل طراحی نقشه‌ای برای یک سفر طولانی و پیوسته است. اگر بخواهید از کالیفرنیا تا نیویورک را با ماشین بروید، یک طرح و نقشه کاملا دقیق می‌خواهید. 1. جدول زمانیتان را محاسبه کنید. شما چقدر زمان دارید تا بتوانید به آنچه می‌خواهید برسید؟ این جدول زمانی را در قدم 5 طراحی بزرگ کامل کنید. 2. جاده‌هایتان را مشخص کنید. 1000 تا راه برای رسیدن به مقصودتان وجود دارد، ولی شما کدام را انتخاب خواهید کرد؟ نقاط کلیدیتان کجا خواهد بود و چگونه و کی قصد دارید به آنها برسید؟ میزان توقف و بازگشت دوباره‌تان به مسیر چقدر خواهد بود؟ 3. همسفرانتان چه کسانی هستند؟ اثرات رسیدن به این هدف در این سفر متوجه چه کسانی خواهد بود؟ فرزندانتان، همسرتان، تیم کاریتان یا انسانهای دیگر؟ مطمئن شوید آنها در طول این سفر همراهتان و کنارتان باشند. 4. به چه چیزهایی احتیاج دارید؟ به شخص دیگری احتیاج دارید تا کمکتان کند؟ به یک راهنمای تور حرفه‌ای احتیاج دارید؟ شخصی را برای بازبینی نقشه‌تان می‌خواهید که اگر خطای دید مشخص کند؟ برای خودتان یک دستیار مشخص کنید تا در رسیدن به اهدافتان کمکتان کند. 5. چه تحقیقاتی باید انجام داد؟ آیا احتیاج دارید در مورد مقصدتان تحقیق کنید؟ بهتر نیست نگاه بعضی از انسان‌های دیگر را در مورد هتل‌ها، رستوران‌ها و جاذبه‌های دیدنی مقصدتان مطالعه کنید؟ برای کامل کردن طرحتان و ساختنش طبق اهدافتان چه اطلاعات اضافه‌ای می‌خواهید جمع‌آوری کنید و در موردش تحقیق کنید؟ 6. به چه منابعی احتیاج دارید؟ ماشین، غذا، گاز، دوربین. به تمام چیزهایی فکر کنید که از اولین لحظه‌ای که وارد جاده می‌شوید تا وقتی به مقصد برسید ممکن است به آنها احتیاج پیدا کنید. حالا به این فکر کنید که از امروز تا روزی که به همه اهداف بزرگ و جاه طلبانه تان برسید به چه منابعی احتیاج خواهید داشت. 7. به چه تمریناتی احتیاج دارید؟ می‌خواهید روی توانایی‌های امنیتیتان در رانندگی کار کنید و به مرور آموخته‌هایتان بپردازید. آیا احتیاج به تمرین روی شیوه استفاده از موقعیت یاب دارید؟ خودتان یا افرادی که با شما در این سفر هستند چه تمریناتی احتیاج خواهند داشت تا باعث نزدیکتر شدنتان به اهدافتان شوند؟ یک توصیه خیلی مهم وجود دارد که باید به آن گوش دهید و توجه کنید. بعد از تمام این برنامه ریزی های دقیق باید استاد متمرکز ماندن روی هدفتان باشید و در همین حین نسبت به تمام مشکلات غیر منتظری که ممکن است
از روز اول قدم گذاشتنتان در این راه پیش بیاید منعطف باشید. در واقع هنر اصلی شما این است که نسبت به همه موارد دقیق و ریزبینانه برخورد کنید و جلوی هر مشکلی مقاوم باشید. قبلا به شما گفته بودم که سیستم رسیدن به اهداف مرز باریکی است از تعادل بین برنامه ریزی و ابتکار. وقت عمل. کتاب را تا صفحه 101 ورق بزنید و به طرح عملی من و جدول مربوط به آن مراجعه کنید تا با این دوره آموزشی به سمت مقصدتان که همه اهداف بی‌پروایانه و بزرگتان است حرکت کنید. همه اینها رو من در قسمت کامنت ها براتون به صورت لینک PDF گذاشتم. در قسمت بعدی خواهیم شنید که چطور دست به کار شویم. پس تا قسمت بعدی، دوستدار همه شما عزیزان، متاترون. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.